سلام، خیلی خوش اومدید به آشپزخونه من. امروز باز یکی از غذاهای متنوع آسیای میانه رو میخوام براتون درست بکنم. این غذا رو من در آذربایجان خوردم، در باکو. اسم این غذا هستش بابروشکا، به روسی یعنی مادر بزرگ. غذایی که مادر بزرگ درست کردن واسه بچه‌هاش، اما خیلی خوشمزه است. موادی که این غذا لازم داره: گوشت چرخ کرده است، پیاز با انواع فلفل‌ها که هم برای خوشمزگیشه هم برای خوشگلی غذاست، سیب زمینیه، گوجه فرنگیه، نمک، دارچین، فلفل قرمز و فلفل سیاه، زردچوبه و البته یکی رو من بهش اضافه کردم که خیلی خوشمزه‌اش میکنه، زعفر. اول پیاز رو خرد بکنیم. بعد از اینکه پیاز رو خرد کردیم اون رو به اندازه های نگینی، تقریبا به اندازه یه بنده انگشت. البته این غذا نیم کیلو گوشت داره با 2 تا سیب زمینی. این برای 4 نفر کافیه و کاملا غذای خوشمزه‌ایه. این تقریبا یه حالت خورش داره. شما میتونید این خورش رو هم با برنج سفید هم با ماکارونی میتونید استفاده بکنید، همینم که با نون میتونید بخورید. من اونجا با نون خوردم این غذا رو اولین بار، خیلی هم بهم چسبید. جای همتونم خالیه. حالا من اینو سرخش بکنم. خیلی‌ها برای من نوشتن که چرا شما با دست کار میکنی، چرا دستکش دستت نمیکنی. آشپزی یه چیزی که شما اگه بخوای زیاد توی این مسائل باشه که دستکش دستم بکنم و دستم نزن، اولا که باید دستاتو کاملا خوب بشوری. طبیعیه که شما باید وقتی داری آشپزی میکنی کاملا تمیز باشی. دیگه احتیاجی نداره که شما دستکش دائما دست بکنید، مخصوصا دیگه وقتی آشپزی برای خونه داری میکنید. ما باید سیب زمینیامون رو به این اندازه در بیاریم، نگینی. بازم یک بنده انگشت در یک بنده انگشت کافیش میشه برای پختنش. بعد از اینکه سیب زمینی‌ها رو خرد کردیم حتما اونا رو باید تو آب بریزیم، به خاطر که سیب زمینی نشاسته زیادی داره و این نشاستش وقتی که شما دارین سرخش میکنین میچسبه به ته محتواتون و سوختگیش زیاد میشه، مزه غذاتون هم عوض میکنه. پس بهتره که حتما اینو یک دفعه بشوریدش. خب مثل که روغن من داغ شد، من پیازمو بریزم. بعد از اینکه پیازم سرخ شد سیب زمینیامو سرخ میکنم. حتما باید سیب زمینی رو بعد از اینکه پوست میکنید تو آب بریزید، نشاستش جدا بشه. به این صورت میبینید که من تو آب ریختم، نشاسته سیب زمینی رو میشورم. من سیب زمینی ها رو بعد از شستن توی سبد ریختم و خشکش کردم و الان سیب زمینی ها رو سرخ میکنم. تا سیب زمینی ما سرخ بشه ما بیایم سر فلفلامون. این فلفلا تقریبا فلفل دلمه‌ای مینیاتوریه. در این حال خیلی خوشمزه است و ما بیشتر از این هم احتیاج نداریم. فقط این فلفل رو برای مزه و شکلی که بعداً به غذامون میده استفاده میکنیم. فلفلا رو به این صورت میبریم. این فلفل خیلی تنده، از این فلفل زیاد استفاده نمی کنم، فقط به خاطر مزه تندیش استفاده می کنم و کمتر ازش میریزم. آشپزی کردن، همه چیز رو به وقت نگاه کردن، به موقع رسیدن خیلی مهمه. گوجه فرنگی رو به همین اندازه باید به صورت نگینی خردش بکنیم. توجه داشته باشید که دقیقاً این اندازه گوجه فرنگی، نباید از این گنده تر یا از این ریزتر باشه، چون آب میشه. وقتی پخته میشه آب میشه اون تو، باید قیافش معلوم باشه تو غذا. خب تو این مرحله دیگه سیب زمینیامون به همون حالت برشته‌ای که گفتم در اومد. قبل از این گوشتمون رو سرخ بکنیم حتما باید که زردچوبمون رو بریزیم. حتما زردچوبه رو تفتش بدید با پیاز، چون وقتی زردچوبه رو با پیاز تفت میدید عطر و طعم زردچوبه تو غذا بیشتر نفوذ میکنه. من الان گوشتمون رو تیکه تیکه اضافه میکنم و شروع میکنم به سرخ کردنش. غذا خیلی غذای ساده ایه و بچه هم خیلی دوست دارن این غذا رو. همونطور که بهتون گفتم اسم این غذا بابوشکاست. بیشتر بچه‌هایی که اون طرف بودن میگفتن ما وقتی کوچیک بودیم مادر بزرگمون خیلی از این چیزا واسمون درست می‌کرد. اونا هم پشت به پشت مثل اینکه براشون میگرده مسائل آشپزی و داستان داره این آشپزی‌ها. آشپزی یه نوع عشقه، یه نوع عشقه که باید قشنگ با همه وجودت حس کنی
اگه غذا رو با عشق بپزی، حتی اگه شیر برنج باشه، یکی از خوشمزه‌ترین غذاهای دنیا میشه. الان وقتی که ما ادویه‌های دیگه‌مون رو بهش اضافه بکنیم، یه مقداری فلفل قرمز میزنم، یه مقداری فلفل سیاه میزنم. شما میتونید که فلفلا رو به ذائقه خودتون بزنید، نمک رو همینطور. من حتما نمیگم شما باید 2 تا قاشق نمک بریزید. زعفرون رو من از الان میریزم که این با غذا بپزه، بقیه‌اش هم میذارم آخرش میریزم. قارچی رو هم عین زعفرون یه مقداری رو اول میزنم، یه مقداری رو هم آخر غذا رو میخوام بکشم میزنم. گوش الان کاملا خوشگل سرخ شده. حالا میایم فلفل دلمه‌ای که خورد کرده بودیم اضافه میکنیم. میبینید چه رنگ قشنگی داره. ما حالا اجازه میدیم که آب این گوجه در بیاد و با این غذا بپزه، یه خود جا بیفته تا بقیه‌اش رو ادامه بدیم. کمی هم به این رب اضافه کنید. من الان ببینید یه مقدار خیلی کمی رب زدم توی این فقط به خاطر که رنگ غذامون رو خود بیشتر بالا بیاره، وگرنه مزه غذامون با گوجه فرنگی کاملا داره درست میشه. سیب زمین رو بهش اضافه میکنیم و غذامون الان دیگه آماده خوردن دیگه. اسمش رو یادتون باشه، مزه‌ش هم بالا میخورید یادتون میمونه. خب دوستان عزیزم، غذای من آماده است. این غذا رو به 2 طریق میتونید سروش کنید و میل کنید، یکی با نون و یکی با برنج. این ترشی هم یا چاشنی که بغل دستشه، چاشنی که قبلا براتون آموزش دادم، خودم درست کردم. گفتم که این چاشنی که فوق العاده خوشمزه است. درست کنید و با غذاتون میل کنید. برای هضم غذا هم عالیه. امیدوارم که این غذا رو درست بکنید و میل کنید. در این حال نظریاتتون رو برای من بنویسید، خیلی مهمه که من بدونم شما اینو درست کردید. در این زمینه هم هر چیزی که خواستید میتونید که بنویسید و من براتون درست بکنم. تا برنامه دیگه شما رو به خدا میسپارم و خداوند یار و نگهدارتون. خداحافظ.